پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند هر کسی اولین جملش هنگام مصیبت انا لله و انا الیه راجعون باشد و بعد این دعا را بخواند اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها، این دوتا جمله هم بگه خدایا در این مصیبت بزرگ به من پاداش بزرگ بده. پاداش بزرگ در مقابل چیه؟ در مقابل صبر بزرگ. این دوتا جمله هم باید اضافه بکنید. اللهم اجرنی فی مصیبتی، خدایا به من اجر بده توی مصیبتم، من صبر کردم، هیچی نگفتم، نه یقه پاره کردم، نه مومو پریشون کردم، نه جیغ زدم، نه گریه های با صدای بلند، نه خاک تو سرم ریختم. واخلف لی خیرا منها، و خدایا این چیزی که از من گرفتی بهتر جایگزینش کن. من بیچاری که عقیدم ضعیفه نمیدونم که تو خزینه خداوند بهترین ها وجود دارد. فکر میکنم همین پسر من بهترینه، فکر میکنم که همسر من بهترینه، فکر میکنم مادر من بهترینه، خواهر فکر میکنه شوهر خودش بهترینه. من یه مثال میزنم همه تصدیق میکنید که بهترین ها نزد خداست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هر کسی بگه انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی، به فارسی بگید اشکال نداره، واخلف لی خیرا منها، خدایا من به خاطر تو صبر میکنم، به من اجر بده. خدایا چیزی که از من گرفتی مال خودته، اختیارش دارید، بهتر تو خزینه تو هست، بهتر به من بده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید هر مسلمانی و مؤمنی که لحظه ورود خبر مصیبتی این سه تا جمله رو بگه خدا در دنیا عوضش چند برابر به او بهتر میده، آخرت که بماند، اونجا که دیگه بیت الحمده، قصر حمده، خانه شکر برات درست میکنن. ام سلمه اسمش شنیدید؟ امهات المؤمنین. یکی از امهات المؤمنین ام سلمه هست، یکی ام المؤمنین عایشه هست، یکی ام المؤمنین خدیجه هست، یکی ام المؤمنین حفصه هست. این سه تا که زیاد شنیدید. یکیشون ام المؤمنین سلمه هست، ام سلمه. این میگه من این حدیث و توصیه از پیامبر شنیده بودم تا این که ابو سلمه شوهرم فوت کرد. میگه من این حدیث رو تجربه کردم. میگه شوهرم ابو سلمه فوت کرد، دو تا جمله اول گفتم، جمله سوم نمیتونستم بگم. چقدر راحت داره صحبت میکنه. میگه جمله اول گفتم انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی، رسیدم به جمله سوم نمیتونم بگم خدایا بهتر از ابو سلمه به من بده. میگه من فکر میکردم که ابو سلمه تنها مرد زندگی منه، از بس که این مرد خوب بود، خوش‌حوصله، با ادب، محترم، پاک، کریم، سخاوتمند، نوازشگر، با محبت، هر صفت خوبی که تو انسان خوب باشه تو این دیگه بود. کاری، به فکر زن و بچه‌اش، هر کاری کردم، دو جمله میگفتم تا جمله سوم ایست میزدم. تو ذهنم میآمد یعنی کسی بهتر از ابو سلمه دیگه شوهر برای من و بابا برای پسر من پیدا میشه. ولی یه لحظه فکر کردم که خیر در اون چیزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته. این وسواس شیطانی است. بر خودم پیروز شدم. یک دفعه گفتم، بعد از که این همه کلنجار رفتم با خودم، یک دفعه گفتم که واخلف لی خیرا منها، خدایا بهتر از ابو سلمه به من بده. دیگه راحت شدم. مثل این که یک بار سنگینی رو دلم بود، تا همین که این جمله رو گفتم سبک شدم. میگه بعد از مدتی صدای حلقه دروازه خونه آمد، تق تق تق.
در که باز کردم قاصدیه. قاصد کی هست؟ من قاصدم از طرف رسول خدا صلی الله علیه و سلم خواستگاری ام سلمه. حالا چی میگی؟ میگه جا خوردم. یه بار دیگه بگو. من قاصدم از طرف رسول خدا صلی الله علیه و سلم خواستگاری شما، که شما بشی همسر رسول خدا صلی الله علیه و سلم. به نظر شما کدومی که اصلا قابل مقایسه هست؟ ابو سلمه با رسول خدا قابل مقایسه است؟ آن محمد که احمدش خوانند، نور چشم دو عالمش خوانند. محمد صلی الله علیه و سلم تا جایی رفت 10 تا ما معراج داریم، 10 تا معراج، 7 طبقه آسمان، 7 تا معراج رفت. سقف آسمان هفتم بهش میگن سدرة المنتهی. این معراج هشتم بعد از سدرة المنتهی مقام قلم، بعد از مقام قلم عرش خدا. جبرائیل تا آسمان هفتم رفت، 3 تا دیگه نرفت. گفت اگر 1 قدم جلوتر بیام اینجا حد و حدود منه. نور الهی بالهای من رو ذره ذره میکنه. از اینجا دیگه باید خودت تنها برید. جبرائیل 7 تا معراج رفت، پیامبر صلی الله علیه و سلم 10 تا معراج رفت. حالا پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده خواستگاری ام سلمه، همون که با خودش فکر میکرد که بهتر از ابو سلمه است، نمیتونم بگم. و آخر گفت بعد از این که ام سلمه بود، مادر سلمه بود، شد ام المؤمنین.